welcome to the second part of the lecture 1. So this is your first week and this is your second lecture. In this class we are going to talk about metadata, right? Ki metadata چی هست؟ So definition شما میخوانیم metadata is simply data about data. It means it's a description and context of the data. It helps to organize, find and understand data. metadata اصلا دیتا درباره دیتا است. صحیح؟ اینجا اگر شما ببینید در این عکس بعضی فایل png است. data.png data dictionary diagram.png document.png سو ما به شما گفته بودیم که یک نوع دیتا که سو عکس است. سو این عکس است. So this is kind of data. ولی اگر این طرف شما ببینید این تایپ است. تایپ EX رقم است PNG است. سایز EX چقدر است؟ 97. به کدام تاریخ جور شده؟ به این تاریخ. دایمنشنشان چی است؟ اینی دایمنشنشان است. So now you see که درباره این دیتا، درباره این X ما دیگر دیتا داریم. صحیح؟ So این سایز، date created، dimension و type که است این درباره X که خود دیتا است، درباره او یک دیتا است. و به خاطر چیست؟ به خاطر ارگانایز کردن است، به خاطر فایند که مثلا اگر ما میخوایم که عکسی که تایپش PNG باشه ما در سرچ میدیم فقط ام عکسایی که PNG است به ما بیاره. سو به ما فقط عکسای PNG را میاره. right? So it helps us to organize. به خاطر ارگانایز کردن ما از metadata استفاده میکنیم، به خاطر فایند کردن ما از metadata استفاده میکنیم. سو این کامپیوتر فایلز است. سو درباره کامپیوتر فایلز هم بازی کامپیوتر فایل خود یک دیتا است و درباره او دیتا باز ما دیگر دیتا داریم که این را ما به خاطر ارگانایز کردن، به خاطر فایند کردن و به خاطر فهمیدن دیتا ما ایده استفاده میکنیم. مثلا یک فایل است اگر تایپش معلوم نباشه من نمیفهمم که چی رقم فایل است، یا آدیو فایل است یا ویدیو فایل است، ولی از تایپ فایل ما میفهمم که این داکومنت فایل است یا عکس است یا ویدیو است یا آدیو است. So metadata is data about data. So all the fields you see by each file in File Explorer is actually metadata. The actual data is inside those files. Metadata includes file name, type, size and this. So مثلا دیگه example ما برای شما میدیم وقتی که شما در C++ let's say یک پروگرام نوشته میکنید، دو شما میگین که ما پروگرام نوشته کردیم که ای از یوزر مختلف دیتا را میگیره. مثلا از یوزر آیدی را میگیره، از یوزر یک نام میگیره، از یوزر مثلا فیصدی نمراتش میگیره، مختلف دیتا از یوزر میگیره. so اینجا ما نام استفاده میکنیم دیتا از یوزر میگیره. right? so دیتا از یوزر چی میگیره؟ آیدی از یوزر میگیره. so آیدی دیتا استودنت است. نام میگیره، نام دیتا استودنت است. پرسنتیج میگیره، پرسنتیج دیتا استودنت است. وقتی که شما در پروگرام میبینید type ID چی می باشه؟ integer. Now this integer is data about data. که ID که data است type ایچ است integer. So این integer که ما نوشته میکنیم this is data about data. Data about ID. ما که نام میدیم ما میگیم که type ایچ است string. So این data type که است this is data actually about the data. Right? So metadata data درباره data که است او را ما چی میگیم؟ metadata میگیم. So I hope it is clear. بازم اگر کدام سوال دارین so please ask me in the comment. Okay, so in this slide we are going to study file processing system. که file processing system چی است؟ و پس از او باز disadvantages این سیستم ما میخوانیم که کدام مشکلات بود که در فایل پروسسینگ سیستم که ما ضرورت پیدا کردیم که ما باید دیتابیس منیجمنت سیستمز داشته باشیم و اون مشکلاتش هم میخوانیم و بعد از او وقتی که DBMS میخوانیم دو میبینیم که چطور این مشکلات که در فایل پروسسینگ سیستم بود از توسط DBMS که از این ختم شده. صحیح؟ خب اول ای که فایل پروسسینگ سیستم چی است؟ شما شاید C++ سمستر 2 خوانده باشین که به نام فایل هندلینگ ما شما یک موضوع داریم. اگر نخواندین یک کمی را سرچ کنین در C++ یک موضوع به نام فایل هندلینگ
در فایل هندلینگ اینطور است که باز پروگرام ها جور میشه و باز او پروگرام ها او سیستمز از فایل ها دیتا رید میکنه. صحیح است که مثلا اینجا هم در این سلاید شما طرف راست یک چیز میبینین، یک دیاگرام است Student Personal Data Processing Application Program و بعد از اینجا این فایل سیستم وجود داره. این پروگرام ها بالا که Student Personal Data Processing Application Program این C++ یا کوبول جور شده و بعد از اینجا این فایل studentdetails.dat از توسط ای اپلیکیشن ای فایل اکسس میشه. مثلا اینجا لایبرری پروسسینگ اپلیکیشن پروگرام است که از توسط ای باز book.info ای اکسس میشه و از اکاونت پروسسینگ سیستم از توسط ای که است accountinfo.dat ای اکسس میشه. So this is called traditional file storage method for university management system. یک traditional file processing system است به university management system. و امروز ما شما در یونیورسیتی که است database management systems داریم. This is file processing system. So این file processing systems میگه که دیتا ما در مختلف فایل استور شوه و با او فایلز باز خاص نوع فایل پروسسینگ سیستمز جور میشه که او فایل پروسسینگ سیستمز از این فایلز دیتا را رید و رایت میکنه که در سالهای گذشته در بسیار ارگانیزیشنز از این سیستم ها استفاده شده، ولی این سیستم ها که است بسیار زیاد مشکلات وجود داره در این سیستم ها. اگر شما ببینید اینجا در طرف چپ یک دیاگرام است که اینجا ما لایبرری داریم، به خاطر لایبرری ما یک اپلیکیشن ساختیم و اینجا باز دیتای لایبرری وجود داره. باز اینجا اگزامینیشن است و با این یک اپلیکیشن وجود داره، باز اینجا دیتای اگزامینیشن وجود داره و در آخر رجیستریشن است که اینجا یک اپلیکیشن رجیستریشن وجود داره و در آخر باز اینجا دیتا رجیستریشن وجود داره. So the file processing system ما به هر فایل جدا یک فایل پروسسینگ سیستم می داشتیم و دیتا را در فایلز استور می کردیم. که این فایل سیستم این توانایی داشت که از این فایل ها دیتا رید کنه، ولی یک فایل به دیگه فایل هیچ رابطه نداشت. یعنی دیتا که در یک فایل وجود داره او با دیگه فایل هیچ رابطه نداره و ما نمیتونیم که مثلا از سیستم از فایل پروسسینگ سیستم اگزامینیشن همی دیتای لایبرری را یا رجیستریشن دیتا فایلز ای را اکسس کنیم. سو این پاسیبل نبود و دیگه مشکلات هم زیاد بود که در coming slides ما شما ای را میخوانیم. So this was a brief introduction of the file processing systems, right? So let's move to the next slide and see the problems that exist in file processing system. Okay, so let's see the disadvantages of file processing system. شما میبینید اینجا اول disadvantage به نام data redundancy and inconsistency نوشته که data redundancy چرا میگه و data inconsistency چرا میگه. این یک بسیار مشکل کلان است در فایل پروسسینگ سیستمز و بسان ما شما میبینیم که چطور این توسط DBMS این مشکل که است این حل شده. صحیح؟ دیتا ریدندنسی چی است؟ دیتا ریدندنسی این میگه که وقتی که سیم دیتا در ملتیپل لوکیشنز باشه این ما دیتا ریدندنسی میگیم. یک دیتا از او در مختلف جایا وجود دارد. مثلا اینجا ببینید این ترادیشنال فایل سیستم فایل پروسسینگ سیستم یک دیاگرام که بر شما اینجا در اسلاید وجود داره. مثلا اینجا لایبرری است، اگزامینیشن است و رجیستریشن است. یک دیتا استودنت در هر سی جایا ضروری است. مثلا آیدی استودنت، نام استودنت، semester student و مثلا let's say score student ای در هر سی دیپارتمنتس که است ای دیتا وجود داره. حالا چی میشه که در لایبرری باید ای تمام دیتا استودنت اینجا یک دفعه وجود داشته باشه، در اگزامینیشن هم ای تمام دیتا استودنت اینجا هم باید وجود داشته باشه و در رجیستریشن هم تمام دیتا استودنت باید وجود داشته باشه. حالا سعی کو یک دیتا درباره استودنت در سی جایا وجود داره. این ریدندنسی میگه. صحیح؟ مثلا اگر یک چنج میایه چه نام استودنت که او تغییر میشه، احمد نامشان است و حالا میگه که نه احمد نیست این نامشان محمود است، احمد نام غلط نوشته شده. صحیح؟
سوالی اگر ما یک چینج میکنیم، ما چند جای باید چینج کنیم؟ هم باید در لایبرری این نام چینج کنیم، هم باید در اگزامینیشن چینج کنیم و هم باید در رجیستریشن. ما مجبور هستیم که 3 دفعه چینج کنیم. سو یک دیس ادوانتیج فایل پروسسینگ سیستم است که دیتا ریپیتدلی استور میشه. یک خوی مشکل بود دیگه، استوریج مشکل است. سایکو اینجا هم باید ما دیتا رو استور کنیم، اینجا هم دیتا رو استور کنیم و اینجا هم در 3 جای باید دیتا استور شود. و وقتی که یک دیتا در مالتیپل جایا ایستاد باشه، این یک دیگه مشکل هم میاره که او را دیتا اینکنسیستنسی میگه. دیتا اینکنسیستنسی به این معنی است که فرض کنین که نام استودنت احمد بود ولی او غلط نوشته بود و ما باید این نام استودنت را تغییر بدیم، این را محمود کنیم. صحیح؟ ممکن است که این نام مثلا ما در رجیستریشن چینج کنیم، نامش احمد است و ما او را چینج کردیم، نامشان محمود کردیم، ولی این نام شاید در اگزامینیشن و در لایبرری چینج نشده باشه. ممکن است. صحیح؟ به خاطر که این جدا یک فایل است، این جدا یک فایل است. در یک فایل این دیتا چینج شده ولی این دیتا در دیگه فایل ها چینج نشده، در اگزامینیشن هم چینج نشده، در لایبرری هم چینج نشده. آلی احمد که با اگزامینیشن میگه که نام ما محمود است، احمد نیست، اینجا در پیش اگزامینیشن ریکارد کی می باشه؟ احمد می باشه، با نام محمود هیچ کدام ریکارد نمی باشه به خاطر که اینجا چینج نشده. سو اینا اینکنسیستنسی میگن که در یک لوکیشن دیتا با یک رقم باشه، در دیگر لوکیشن دیتا با دیگر رقم باشه. سو در رجیستریشن نام یک محصول محمود شده ولی در اگزامینیشن نام امو محصول احمد است. So this is called inconsistency. This is called data inconsistency. و این مشکل در فایل پروسسینگ سیستمز وجود داره. صحیح؟ So اگر کدام سوال باشه please leave it in the comment. خب دیگه مشکل در فایل پروسسینگ سیستم دیتا انتگریتی پرابلمز است. دیتا انتگریتی means reliability and accuracy of data. The stored data must satisfy certain types of consistency constraints. خب این چی معناست؟ شما شاید آنلاین کدام فرم فیل کرده باشین، ولی این شما وقتی که آنلاین فرم فیل میکنین این دیتا میره و به یک سرور میره و اوجه در یک دیتابیس این دیتا ثبت میشه. شما شاید فکر کرده باشین یگان وقتی که شما یک غلط دیتا انسرت میکنین، مثلا در جای تلفن نمبر شما ایمیل یا چیزی اگر اونجا انتر میکنین او برایتان یک ایرور مسیج میده که این دیتا که شما انتر کردین این ولید نیست، شما باید صحیح دیتا را انتر کنین. صحیح؟ سو این انتگریتی میگه که ما بالای دیتا کدام شرط لازم کنیم که اگر مثلا یک نفر تلفن نمبر انتر میکنه او باید از 11 دیجیت کلان نباشه. یک نفر اگر رول نمبر خود انتر میکنه او باید حتما اینتیجر باشه. یک محصول که مثلا مارکس خود انتر میکنه او در تکست شده نمیتونه. صحیح؟ این بعضی شرایط ما برش گفتیم، ولی اگر ببینیم در فایل پروسسینگ سیستمز این شرایط امپلیمنت کردن مشکل است، بخاطر که ما در فایل هر رقم دیتا را استور کرده میتونیم. اوجه این شرط بالای دیتا ما مانده نمیتونیم که رول نمبر ما باید اینتیجر باشه، مارکس ما باید به شکل نمبر باشه، تلفن نمبر ما باید 11 دیجیتس باشه. این رقم شرایط بالای دیتا ما در فایل پروسسینگ سیستم امپلیمنت کرده نمیتونیم. So it is very hard to apply these constraints in the file system. صحیح که بعضی چیزها رو ما میگیم که این نومریک باشه، بعضی شما میگیم که این باید به فرم کاراکترز باشه، به فرم تکست باشه. این شرایط ما بالای دیتا که امپلیمنت میکنیم این در فایل پروسسینگ سیستم نمیشه و این پرابلمز چی میگه؟ دیتا انتگریتی پرابلمز میگه. صحیح؟ So I hope that it is clear, and if you have any question please leave a comment. Okay, so data isolation, this is another disadvantage of file processing system. Data isolation چیست؟ قسمی که ما به شما پیشتر گفتیم که در فایل پروسسینگ سیستمز مختلف فایلز می باشه و برای هر فایل یک خاص پروسسینگ سیستم می بود که او پروسسینگ سیستم از این فایل دیتا را رید می کرد.
و حالا مثلا یک سیناریو این رقم است که ما یک نو اپلیکیشن از جور میکنیم که او از دو فایل دیتا رید کنه صحیح که دیتای محصل که در اگزامینیشن است اوجا اگزام دیتشان هم است و دیتای محصل مثلا در یک فایل دیگه است به نام student دیتا صحیح که اوجا دیتیل استودنت ادرس استودنت و ایمیل ادرس و تمام انفارمیشن استودنت در فایل وجود داره. حالا میگیم که یک سیستم جور کنیم که از این استودنت فایل ایمیل ادرسش بگیره و از یک فایل اگزامینیشن که است اگزام دیتش بگیره و به این استودنت ایمیل بکنه این سیستم که به این تاریخ شما اگزام دارین. این کار در فایل پروسسینگ سیستم ممکن نبود به خاطری که اوجا دیتا در مختلف فایل ها می بود و خاص دیتا یک استودنت از دو فایل اکسس کردن که است این فایل سیستم امکان نداره. سو این یک ایسولیشن پرابلم هم است the file processing system. که example که براتون دادیم this explains this problem data isolation. So in computer file based system data is isolated in separate file. It is difficult to update and to access particular information from both data files. So as هر دو data files اگر ما data read میکنیم so then it is a bit difficult task. So if you have any question please leave the question in the comment. Data atomicity یک دیگه پرابلم است در فایل پروسسینگ سیستم که فایل پروسسینگ سیستم اتومیسیتی را فسیلیتی اتومیسیتی را پروواید نمیکنه صحیح یعنی در فایل پروسسینگ سیستم این فسیلیتی اتومیسیتی وجود نداره. دیتا اتومیسیتی چی است؟ دیتا اتومیسیتی این میگه که وقتی که ما دیتا انتر میکنیم یا مکمل دیتا انتر شوه یا هیچ دیتا انتر نشوه. در پروگرامینگ یک کنسپت است در سمسترهای بعدی شاید شما بخوانید به نام ترانزکشن. ترانزکشن این رقم است که مثلا لیتس ما برای یک اگزامپل میگیم که ما دو اکاونت داریم اکاونت A و اکاونت B صحیح ما از اکاونت A پیسه را ترانسفر میکنیم به اکاونت B صحیح. خب حالا اینجا ما چی میکنیم که از اکاونت A را مثلا ماینس کردیم $100 و این را ترانسفر کردیم به اکاونت B صحیح ولی during the transaction let's say که چی خطا شد let's say یک سیستم که از نتورک از هر چیزی که است این خطا شد از فایل A دیتا ترانسفر شد و به فایل B نرسیده. اینجا باید این دیتا هیچ انزرت نشود یا مکمل دیتا انزرت شود. مکمل دیتا چیست که از A کم شود و در B اضافه شود. اگر این تو نمیشه که از A کم میشه و در B اضافه نمیشه هیچ دیتا باید انزرت نشود از A هم باید کم نشود. ولی در فایل پروسسینگ سیستم این چیز وجود نداره. مثلا ما در یک فایل کم میکنیم پیسه را لیتس که از اکاونت A ما پیسه را کم کنیم لیتس کدام پرابلم وجود داشت و ما نتانستم که در فایل B یا در اکاونت B پیسه را اضافه کنیم. اینجا چی میشه دیتا اینکنسیستنسی باز میشه صحیح که ما این فسیلیتی نداریم که در فایل پروسسینگ سیستم اتومیسیتی چی را امپلیمنت کنیم به خاطر که این به ما این چیز پروواید نمیکنه. ولی در دیتابیسز باز این چیز است که اگر ما یا مکمل دیتا را انزرت میکنیم یا برش میگیم که اگر از A منفی شود و در B اضافه نشود این دیتا باید انزرت نشود تا وقتی که در B اضافه نشود صحیح. ولی در فایل پروسسینگ سیستم این چیز باز عملی کردن نمیتونیم صحیح. So data atomicity means that data or record is either entered as a whole یا مکمل انتر میشه or is not entered at all یا هیچ انتر نمیشه صحیح. یعنی نیمه باید انتر ریکارد باید نیمه انتر نشود. ولی فایل پروسسینگ سیستم این فسیلیتی به ما سپورت نمیکنه. ما در فایل پروسسینگ سیستم شاید نیمه ریکارد انتر کنیم در یک فایل این ریکارد باشه ولی در دیگه فایل او ریکارد باز نباشه. So this is also a problem in the file processing system. خب دیگه یک مشکلی کالان در فایل پروسسینگ سیستم که اسمه دیتا سکیوریتی است صحیح که فایل پروسسینگ سیستمز به ما دیتا سکیوریتی را پروواید نمیکنه. فور ایگزامپل ما به شما یک اگزامپل میدیم لیتس سی ما یک دیتا داریم صحیح و دیتا از محصلین است که
بسیار سنسیتیو دیتا است، مثلا ریکارد اگزامینیشنشان است، ریکارد فیسشان است و مختلف نوع دیتا است. ما مثلا یک اپراتور داریم و یک لسه رئیس 15 داریم. صحیح؟ حالی اینجا امو صلاحیت یک دیتا اپراتور و صلاحیت یک رئیس 15 باید فرق کنه. صحیح؟ صلاحیت دیتا اپراتور باید این باشه که او فقط میتونه که دیتا را انتر بکنه و دیگه نمیتونه که دیتا را چینج کنه، مثلا یک دیتا را دیلیت کنه یا مثلا ریکارد یک محصول دیلیت کنه یا در یک ریکارد یک محصول کمی تغییرات بیاره. صحیح؟ این رقم این صلاحیت ما بریش نمیدیم، ولی به رئیس 15 ما تمام صلاحیت میدیم که او میتونه که ریکارد یک محصول دیلیت کنه، ریکارد یک محصول مودیفای کنه و ریکارد یک محصول مثلا اد هم کنه، تمام اپریشن اجرا کرده بتونه. حالی اینجا در فایل پروسسینگ سیستم این کار ما کرده نمیتونیم. صحیح؟ ما به هر کس different levels of security داده نمیتونیم. So this is another problem in file processing system which is data security. ولی در databases باز این پرابلم کیس از بین میره و ما میتونیم که به هر یوزر نظر به صلاحیت او کیس تا اکسس بدیم که کدام چیزها را شما اکسس کرده میتونیم و کدام چیزها را شما اکسس کرده نمیتونیم. So data security is a problem in file processing systems. Program data dependency یک دیگه پرابلم است در فایل پروسسینگ سیستم. پروگرام دیتا دیپندنسی میگه که اگر فایل شما تغییر میکنه، مثلا فایل فارمتس داره، صحیح؟ .dat .txt این مختلف فایل فارمتس هستند. سو پروگرام دیتا دیپندنسی میگه که اگر فایل فرمت شما تغییر میکنه، شما باید در کد فایل پروسسینگ سیستم تغییرات بیارید. یعنی پروگرام و دیتا با یکی دیگه چیز دیپندنت هستند. مثلا در دیتا مثلا ما بعضی تغییرات میاریم. لیتس اینجا یک اگزامپل داده که لنت اف پوستال کد، لنت پوستال کد هم اگر زیاد میکنیم ما باید این تغییرات در دیتا آوردیم، ولی این تغییرات باید در پروگرام هم بیاریم، در کد پروگرام هم باید این تغییرات بیاریم. کسی که ما برای شما گفتیم پیشتر که این فایل هندلینگ یک موضوع است در C++ پروگرامینگ. سو دو اگر ما مثلا از یک فایل دیتا رید میکنیم، ما اوجا مشخص میکنیم که این دیتا را ما از کجا رید میکنیم، از کدام فایل میکنیم، تایپ فایل چی است. صحیح؟ این مشخص میشه اوجا. سو اگر ما تایپ چینج میکنیم I should make changes in the code of the program. So that's why it says که اینجا پروگرام و دیتا دیپندنسی وجود داره، یعنی دیتا و پروگرام با یکی دیگر دیپندنت می باشه. هر رقم که دیتا ما می باشه همون رقم باید پروگرام ما باشه. صحیح؟ So that is called program data dependency. و باز در database management systems کیس ای پروگرام و دیتا دیپندنسی کیس از بین میره. رایت؟ ما اوجا در DBMS دیتا داریم و هر نوع اپلیکیشن که باشه او میتونه که از او database دیتا را رید کنه یا در او دیتا رایت کنه. رایت؟ So this problem, program data dependency, exists in file processing systems. Okay, so یکان وقت ضرورت می باشه که ما وقتی که یک پروگرام یک اپلیکیشن جور میکنیم با پسان میخوایم که این اپلیکیشن سکیلیبل شود، این سکیلیبیلیتی داشته باشه، اپلیکیشن ما کلان شود، دیگه فیچرز ما دو اد میکنیم. ولی در فایل پروسسینگ سیستمز باز این پروگرام مینتیننس یک ایشو بود که پروگرام مینتیننس بسیار دی سخت می بود. وقتی که مثلا ما نیو اپلیکیشنز میخوایم که جور کنیم دی که از امو دیتا استفاده کنه، باز این برای ما یک کمی مشکل میشه. صحیح؟ So this is a problem program maintenance که پروگرام مینتیننس مشکل میشه در فایل پروسسینگ سیستم. صحیح؟ اگر ما میخوایم که پروگرام ما اسکیلیبل شود، دیگه اسکیل شود، کلان شود، اکستند شود. So this is a problem. صحیح؟ و باز در دیتابیسز کس این پرابلم که است میجیتیت میشه، کم میشه و ختم میشه. I can say that ختم میشه. ولی در فایل پروسسینگ سیستمز این مشکل وجود داره. خب اکسرسایز شما است که find some other disadvantages of file processing system and discussed in the next class. So next class شما نداریم، کلاس نداریم. شما چی میکنین که وظیفه کار خانگی شما است که ما بفهمم که you are engaged with me, you are actually following my lectures.
you should find out some other disadvantages of file processing system and write them in the comment, right? So I will be asking you, if you didn't write, I will ask you in the WhatsApp group, so you should be interactive. So find some disadvantages of the file processing systems and write them in the comment. Thank you. So see you in the next class, in the next lecture. Take care.